اگه غم بود شاید رنگش زرد بود، اگه حس بود شاید صدای بارون بود، اگه اسم بود خود پاییز بود. دلمون لگ زده برای روزای کوتاه و هوای ابری و سرد و لباسای گرم و یه کافه دنج و یه قهوه تلخ. بشینیم یه گوشه کس کنیم تو حال خودمون.